و اعمال شب قدر چقدر مطلب ضروریه، چقدر امپورتنت استمنه زندگی انسان؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و هو خیر الناصر و معین. شب قدر و قدر ارزش داره و قدر شب با اهمیت است و قدر شب با فضیلت است. مولا امام حسن پرسامنا ای بنده خدا آیا شکل و شمایل چی مولا جان ما نابینا است ایگو نشانیش گفته میزنه یک دفعه نابینا مگان یک نشانی گفته میکنه تو کی هستی؟ امو تا که تو دا مهربانی گپ میزنی، امو تا که تو دا شفقت گپ میزنی و من میرنگ گپ میزده این میرنگ مهربان بده. امام حسن از که هایش جاری بشنه مگه دازی نام و نشان فقط پدر ما بوده که تازه پدر ما دفن کرده. دازی نام و نشان علی ابن ابی طالب بود که علی ابن ابی طالب تو کتنا کریم آقا ہے میں تیرے سامنے گناہ کرتا ہوں تو مجھے دیکھتا رہتا ہے اور سب سے کام لیتا ہے مجھے سزا دے مجھے فوراً سزا نہیں دیتا تو کتنا السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ یار آج آخری شب قدر ہے تو آج آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ ولاگ ضرور بناؤں گا اور ڈفرینٹ امام بارگاہوں میں جاؤں گا اور وہاں پہ جو اعمال ہوتے ہیں وہ آپ لوگوں کو دکھاؤں گا۔ تو یار آپ لوگوں نے مجھے ضرور دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، نہ صرف شب قدر میں بلکہ ہر دن ہر رات آپ لوگوں نے مجھے ضرور دعاؤں میں یاد رکھنا ہے اور میں بھی آپ لوگوں کو ضرور دعاؤں میں یاد رکھوں گا۔ تو اس کے ساتھ ولاگ سٹارٹ کر دیتا ہوں۔ ویلکم بیک ٹو مائی نیو ولاگ۔ ہمیں میدان کی روداد سناؤ، کیا حال ہے اب پیاس کا بابا کو بتاؤ، انگوٹھی دہن سے کیوں نکل آئی ہے باہر، خاموش نہ ہو باپ سے باتیں کرو اکبر، ماتھے سے پسینہ تو ابھی صاف کیا ہے، کیا زخم کی تکلیف نے منہ کھول دیا ہے، سانسیں کیوں میری جان نہیں آتی برابر، خاموش نہ ہو باپ سے باتیں کرو اکبر، شہبوں نے تکلم کے اٹھو آ گیا خیمہ، شہبوں نے تکلم کے اٹھو آ گیا خیمہ، سینے سے ذرا ہاتھ ہٹا لو میرے بیٹا، اس حال میں دیکھے گی تو مر جائے گی مادر، خاموش نہ ہو باپ سے باتیں کرو اکبر، شہبوں نے تکلم
मानो मेरे बेटा, इस हाल में देखेगी तो मर जाएगी मादर, खामोश न हो बाप से बातें करो अकबर, हम तुमको मिला देंगे, हम तुमको मिला देंगे फूफी जान से जाकर, खामोश न हो बाप से बातें करो अकबर। पर मोहम्मद अहल बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यार मुझसे खाने ख़त्म हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। और अब मजलिस की बारी है। हम बारगाह नसीराबाद खजारा में خیلی کثیر دنیا و آخرت و برایشان عطا و مرحمت کنند. صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مصطفى محمد المقدس صاحب عزای واقعی آقا صاحب الزمان، همه دوستداران و ارادتمندان آن حضرت خستن، عزیزان حاضر در مجلس، دعا میکنم خدای متعال محبت و ارادت ائمه مسلمین علیهم السلام را در قلوب عزیزان حاضر افزون و افزونتر بفرمایند. صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. عزیزان من، خدمت شما عرض شود که در شب گذشته گفتیم که شب قدر شب تنها بیدار بودن نیست، بلکه شب قدر شب بیدار شدن است. بنابر نقل از ائمه معصومین علیهم السلام، این شب نسبت به دو شب قبلی افضل‌تر و خیلی احتمال زیاده که این شب قدر باشه. پس این شب رو باید خیلی مواظب باشیم و از خدای متعال بخواهیم که به عظمت شبها ما را از غفلت بیدار کنیم. بیدار شدن از خواب عادی آسانه که آدم ها شب میخوابن، صبح بیدار میشن. خیلی از عزیزا که توفیق داره بلند میشن نماز شب میخوانن، این بیدار شدنش آسانه. اما بیدار شدن از خواب غفلت مشکله، که دعا کنیم که از این خواب خداوند ما رو بیدار کنه. ما متاسفانه وقتی بیدار میشویم که خیلی دیره. وقتی میت را در قبر میگذارند، سنگ لحد را روی سینه‌اش میگذارند و وقتی که مردم بلند میشن طرف خانه ها میآیند، خب اصلا در اون زمان میت هم سر و بال مونه، تصمیم داره که مردم برن، اما متوجه میشه که نه، این در خانه قبر دیگه فرصت تمامه، دیگه فرصت نیست که با مردم برگردن. اونجا اگر عملی نیم داشت که خوشا به حالش، خوشا به سعادتش، اگر نداشت بسیار افسوس و تأسف میخوره که متاسفانه نشد در دنیا به اصطلاح غفلت کردم، کوتاهی کردم
ولی فعلا این فرصت از ما گرفته شد، دیگر دست ما دار دنیا کوتاه شد که آیه قرآن هست حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون. وقتی که مرگ فرا رسید میگویند خدایا ما را برگردان دوباره در دنیا. برای چی؟ برای اینکه لعلی اعمل صالحا فیما ترکتو، به خدای ما را برگردان در دنیا، هر عملی که از پیش از من ترک شدن ما دوباره عمل را انجام بدیم. جوانی را که ما در غفلت تیر کرده بودیم برای از من دوباره فرصت بدیم که ما این دفعه اگر در دنیا برگردم دیگر خلاصه غفلت نمونیم. این نمی آرزو از خدا منم. سلام مادر شام غریبان زمه بدن در بیابان و سر در توفن میان تنور خونی کفنی داشته خاک و کفنی داشته خون تو کس نگوید حسین ابن علی به کفن است. الا لعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. زمان غسلش داد زینب چرا در بیتابی کرد برای بالا دمر به علیه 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 فاطمه خدا را بقای قسم بدی که خونهای لخته شده بالحسن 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 بالحسن. यार तो अभी हम लोग निकल गए मामबारगाह नासराबाद से। तो यार हमें आज रात ही पता चला है कि मामबारगाह खलान में भी अमाल शब कदर होता है। तो अभी मैं और अली इधर जाएंगे मामबारगाह खलान की तरफ। Kurmuşlar. Mayalı bayaban, bayaban. Nazu bayaban ki Adam dafan astı. Nazu bayaban ki Nuh dafan astı. Nazu cay ki Adam o Nuh dafan astı. İtabut maya nazu cay rokmuşna Allah. قبر امیر المؤمنین خداوند متعال ذریعہ ملائکہ آمانہ کرد نزدیک قبر مایا امام حسن علیہ السلام کے امام حسین پدر رمنے قبر تامنا وقت کی پدر رمنے قبر تامنا امام حسن علیہ السلام منے قبر تامشت بابا جان تو چقدر مظلومیت از دنیا رفتی امام حسن تلقین بمیخانه وقت کی از منے قبر برمشنا ولی قبر خاک اندختمشنا سعد ابن سوحان از اصحاب خاص ایمان مسائل امام خاندوش رومنا و امام حسن و امام حسین گریمنا مامگم مولا جان امشب شما غمگین هستین مارا ببخشید لیکن یا امام حسن اینکه ساسا مسائل میں خانہ شما گریمونی اما در میدان کربلا سید سجاد وقت امام حسین نمن قبر دامنا طرف بدن امام حسین دومنا بابا جان تو چقدر مظلوم هستی که سر نداره با سالی هستن
بابا جان تو چقدر مظلوم است لتنهایی خو مصائب میخوانه لتنهایی خو گریه من الله اکبر. و امام حسن علیه السلام وقتی که واپس مایا امام حسن و امام حسین از نجف طرفی ما کوفه واپس مایا. امام علیه السلام و نزدیکای کوفه یک خرابه است، یک خانه کهنه و یک خانه خراب شده است. امام گفتش آواز ناله میشنوم، آواز گریه میشنوم. من از آواز ناله گریه چی مایا یک نفر گریه منای رفیق ما کجایی چند روز شده نمدیده ملاقات ما. امام حسن مگه مهم طرف کسی که تو کنوی بینوا کی است؟ رفیق از کی است؟ رفیق از کجا رفته؟ من برم رفیق از رو پیدا کنم. مگه ما این پیش میشتم میگردم یک دن نابینا است، یک پیرمرد نابینا پرتاو است. اجرکم الله این نابینا امین جی منی خرابه به یار و مددگار پرتاو. ما این پرسانو بنده خدا تو کیرا اسپسی کی اس کی آواز میدی کیرا درو میخای. مگه ما یک رفیق داشت که هر شو می مدمر نان میداد، هر شو می مدمر محبت میکرد، هر شو می مدمر کشف خد داخل از ما پیش میما. لیکن چند شو شده و رفیق منم ده اگر مش نبورم رفیق من پیدا کو. امام حسن علیه السلام مگه خب ما رفیق تو پیدا نامشی بگی نامشی چی است؟ مگه مولا جان نامشی خبر ندارم. هر دفعه که نامشی پرسان میکردم مگه من تو نام ما پرسان نکو. بس امی خط خبر داشته باش ما دوستی بے دوست هست و شفیقینی مهربانی از او کسایی هستو که در دنیا هیچ سهارا نداره. مولا امام حسن پرسان ای بنده خدا آیا شکل و شمایل چی؟ مولا جان ما نابینا است، ایگو نشانیش گفته میزنی. یک دفعه نابینا مگان یک نشانی گفته میکنه تو کی هستی؟ امو تا که تو دا مهربانی گپ میزنی، امو تا که تو دا شفقت گپ میزنی و این میرنگ گپ میزده. این میرنگ مهربان بوده. امام حسن از کهایش جاری بشته مگه دازی نام و نشان فقط پدر ما بوده که تازه پدر ما دفن کرده. دازی نام و نشان علی ابن ابی طالب بود که علی ابن ابی طالب وقتی بارش ایها الآلا پدری از مالب دوشنا شهید کرده بله گلوچی خنجر چلا نگو ساتی از بدن جدا کرد. ایها الآلا وقتی که بله قبرش تو پدر خو سر نداشته که سر چی بله خود. ألا لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. قرآن دوستا تقسیم کرو ریمان قرآن. یاد صاحب ختم ہو گیا. اب اعمال قرآن کی باری. قرآن پہ رکھ کے دعا مانگتے ہیں. اللهم صل على المعصومين عليهم السلام بیان. یار تو بالآخر ہم پہنچ گئے امام بارگاہ خلا کے قریب. اندر جا کے آپ کو اندر کے مناظر دکھائیں گے. توبہ کرے تو اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے. حدیث قدسی میں بھی یہ جملے ملتے ہیں میرے بندے جب تو کہتا ہے نا یا اللہ لہذا خدا تجھے پکار رہے ہیں ہماری توبہ کو قبول فرما. میرے معصوم امام دعائے اختتام میں فرماتے ہیں کتنے خوبصورت جملے ہیں. میرا اگر ہم اپنے کسی بڑے کے سامنے کوئی برا کام کرتے ہیں تو ہمارے بڑے ہمیں ڈانٹ دیتے ہیں یا فوراً سزا دیتے ہیں. وہ ہمارے کسی برے کام کو برداشت نہیں کرتے. اگر اپنے والدین کے سامنے اپنے استاد کے سامنے اگر ہم کوئی برا کام کریں تو فوراً
ہمیں سزا دیتے ہیں، لیکن میرے مولا دعائیں ابتدا میں فرماتے ہیں میرے پروردگار اے میرے جسم و جان کے مالک تو کتنا قریب ہے، تو کتنا قریب آقا ہے، میں تیرے سامنے گناہ کرتا ہوں، تو مجھے دیکھتا رہتا ہے اور سب سے کام لیتا ہے، مجھے سزا دے، مجھے فوراً سزا نہیں دیتا، تو کتنا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک بہت ہی گناہگار انسان تھا، بہت ہی گناہگار۔ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ کی خدمت میں وحی لے کر جبرائیل آتے ہیں، جبرائیل فرماتے ہیں اللہ کا حکم ہے تیرے قوم کے اندر ایک بہت ہی گناہگار اور پست انسان ہے، اور اس کی وجہ سے پوری قوم پر عذاب نازل ہونے والا ہے، اگر وہ اس قوم سے نہ نکلا تو جلدی عذاب نازل ہونے والا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں کو جمع کیا اور ایک میدان میں اکٹھا ہو گئے، گڑ گڑا کے توبہ کرنے لگے، دعائیں مانگنے لگے، لیکن اس شخص کا پتہ نہیں چلا کہ وہ کون ہے، اور کوئی ان کی قوم سے نہیں نکلا۔ عذاب کا وقت نزدیک آ گیا لیکن عذاب نازل نہیں ہوا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لوگوں نے پوچھا ہے موسیٰ تیرے خدا نے تو یہ کہا تھا کہ فلاں دن عذاب نازل ہوگا، لیکن عذاب نازل کیوں نہیں ہوا؟ ایک مرتبہ موسیٰ نے خدا سے پوچھا یا اللہ کیا تو نے وعدہ خلافی کی ہے، عذاب نازل کیوں نہیں ہوا؟ ہم اس گناہگار کو تو نہیں ڈھونڈ سکے، تو ایک مرتبہ خدا کی جانب سے آواز آئی اے موسیٰ میں نے اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کی، میں نے اس لیے عذاب نازل نہیں کیا کہ وہ میرا بندہ توبہ کر کے میرے نیک بندوں میں شامل ہو جائے، میرے نیک اور صالح بندوں میں شامل ہو چکا ہے، اس لیے میں نے عذاب نازل نہیں کیا۔ حضرت موسیٰ خوش ہوئے، ایک مرتبہ کہتے یا اللہ چلو پہلے تو وہ گناہگار تھا، تو نے اس کا ہمیں نہیں بتایا، اب تو تیرا نیک بندہ بن چکا ہے، اس کا تعارف کرا دے تاکہ ہم اسے پہچان سکیں۔ تو ایک مرتبہ اللہ کی طرف سے آواز آئی اے میرے موسیٰ کیا تو میرے بندے کو شرمندہ کرنا چاہتا ہے؟ کیا تو میرے بندے کو شرمندہ کرنا چاہتا ہے؟ جب وہ گناہگار تھا تو میں نے اس کا نام نہیں بتایا، اب جب وہ میرے خاص بندوں میں شامل ہو چکا ہے تو بھلا میں اس کا نام کیسے بتا سکتا ہوں؟ اے میرے اللہ تو کتنا گناہوں کو چھپانے والا ہے، یا ستار العیوب یا علام الغیوب، اے گناہوں کو چھپانے والے پروردگار، اے غیب کو جاننے والے خدا، تیری بارگاہ میں اس قرآن کے واسطے سے اور اہل بیت کے واسطے سے دعا کرتے ہیں، اے خدا ہماری توبہ کو قبول فرما۔ سب مل کے یا
यार इमाम बारगाह कलाम से भी हम लोग फ्री हो गए, वहाँ पे सब अमाल में मसरूफ था जिसकी वजह से कोई बात नहीं कर सका, मगर कोई बात नहीं यार। अब हम लोग जा रहे इमाम बारगाह हज़ारा नशारे में वंस अगेन, वहाँ पे आगा अली हसनैन से कुछ सवाल करेंगे शब क़दर के हवाले से, तो जा रहे हैं वहाँ पे। यार दुआई जोशन कबीर स्टार्ट हो गया, माशाल्लाह माशाल्लाह। يا من سبقت رحمته وغضبه يا من أحاط بكل شيء علمه يا خالق الفهم يا صادق الوهم يا موفي العام يا عالم السر يا خالق الحام يا رازق الأنام الزمان تعجیل بفرما جمع ما را جوانای ما را با مکتب و مذهب امام صادق علیه السلام آشنا و هدایت بفرما. 10 مرتبه به موسی بن جعفر، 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 به موسی بن جعفر علیه ابن موسی، بعلی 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 ابن موسی. الهی به غریب الغربا قسمت بده در امر ظهور غریب و تنهای عالم امام زمان از ساعت تعجیل بفرما. مولای ما را، آقای ما را از تنهایی و بی کسی و خیمه نشینی و صحرا نشینی با ظهورش خلاص بفرما. زیارت حرم با صفای امام رضا، زیارتش حج فقراست، نصیب همه ما بفرما. 10 مرتبه به محمد ابن علی، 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 به علی ابن محمد، به علی ابن محمد، به علی ابن محمد، به علی ابن محمد. دوستای گل مترکیوش کنین نظر از نام آمادک. यूरोप में आया हुई इमाम बारगाह सईदाबाद में, यहाँ पे मेहदी हसन भाई जो कि यहाँ पे सारा मैनेजमेंट देखता है, तो उससे थोड़ा बहुत बातचीत करेंगे। करबलाई सलाम अलैकुम। السلام عليكم. اللي جاني قلبي بخيرك
يعني حمودورة شكر قبول إن شاء الله انشالله کربلایی شما قبول باشه انشالله. کربلایی سه شاو چطور تیر شد برای شما؟ ما شاء الله نامي خدا أول خو على آخر جهان مؤمن المؤمنات شهادة مولا علي عليه السلام أخليت بيحملهم خاص إمام الزمان عليه السلام را أول شاوي أعمال ما شاء الله نامي خدا باختيار زياد رشبت شاوي دويوما من الرشبت ما شاء الله يمشاوى آخري شاوى يا أعمال ما آخرياء بخير آخري منبارا أعمال شروية خدا يا إمام الزمان إمام محلاي جملة مؤمنين مؤمنات راخان عليه إن شاء الله وريحانيار دور أنا مريضارة شفاء بخير بنا. بس کربلایی چطور بود مطلب ماشاءالله پارسال تعداد مؤمنین زیاد بود یا این سال زیاد شد؟ ما شاء الله نامي خدا پارسال أزايم سال ألو رحيا ما شاء الله نامي خدا بخيار رحيا خيار زيادة رحيا ماشاءالله. کربلایی در آخر چی پیغام میدین؟ پیغام میه رایه موجو مؤمنین و مؤمنات اینا میرایا بالکل اینا میرایا مو باید اراره دامن اهل بیت را دامن پروردگار باید جسم قرآنش باید لنکنی باید زیاد پرایی نکنی اینا میرایا مویا نمو حمود گه اجرا نداری بسیار زیاد تشکر کربلایی. آخری اگر اجازت بات انشالله نفح باطل کو مٹانا اب ضروری ہو گیا نفح باطل کو مٹانا اب ضروری ہو گیا پرچم غازی اٹھانا اب ضروری ہو گیا وہ مٹانا چاہتے ہیں ماتم شبیر کو وہ مٹانا چاہتے ہیں ماتم شبیر کو مجلسوں میں آنا جانا اب ضروری ہو گیا نعرہ حیدر سے جل جاتا ہے باطل کا جگر نعرہ حیدر لگانا اب ضروری ہو گیا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. تشکر کریں شور ماشاءاللہ. بھائی حیدر بھائی تشکر. کربلایی د زی نظر کی مطلب کچم تعاون منا یا خود امام بارگاه منا یا مردم منا ما شاء الله نامي خدا اول شاوي قدر ما شاء الله نظر درو معايا تا آخری حبي اعمال قدره هر شاوي اعمال هر شاوي قدر ما شاء الله نامي خدا دعدد الو على يعول بلبلي علو منين إن نظر ده خدا إن دو شاو أنت برابر حد إمو خود منفع مدي أدراي مسافرات أمام دوستا يارا الزنج يذبرو ألوكو مقدر أدريا ما قرد شاو ما ألوك ريحان منو يا مولا بيحن مديا نمن ده يا خدا يا خود مولا خود برابركم كده جميع آخر شاو مبايت نظر بدي يا خدا يا مسخر يا مغير سبحانك يا لا إله إلا أنت يا من علمه صابر يا من وعده صادق يا من لطفه ظاهر يا من أمره غالب يا من كتابه محكم يا من قضاؤه كائن يا من قرآنه مجيد يا من ملكه قدير يا من فضله عميد يا من عرشه عظيم سبحانك يا لا إله إلا أنت. دوستای گل مادوم در امام بارگاه اسکودان مطلب در امام بارگاه هزاره نصرآباد ای ٹائم کا رزموست جنرل سیکرٹری هزاره نصرآباد. حاجی صاحب سلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. حاجی خوبین بخیر جان چطوره؟ الحمدلله فضل خدای در شما خوب هستین بخیر؟ شکر حاجی. حاجی عبادت قبول باشه ان شاء الله. ان شاء الله در دربار حق قبول باشه از تمام مؤمنین ان شاء الله. حاجی سه شب این آخری شب قدر است بخیر خدا عبادت تمام را قبول کنه. حاجی دزی سه شب خدمت چطور شد؟ عبادت چطور شد و مطلب ماشاءالله مرکزی امام بارگاه است نصرآباد هم موتر از یک مرکزی امام بارگاه اینجا ماشاءالله بسیار زیاد رش میشه. حاجی منیجمنت و غیره نظر و نیاز و غیره چطور شد دزی سه اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. در برای موتر شما خبر استین هر سال در شاوای قدر هر سه شاوی قدر اعمال شابهای قدر
مجالس، دعای جوشن کبیر، دیگه عملا گرفته میشن اینجا من بارگاه ناصرآباد. دیگه مؤمنین ماشاءالله بسیار در تعداد زیاد مؤمنین مؤمنات شرکت منه، نظر و نیاز مردم ها در اینجا میره. دیگه کوشش منی مو در خوش اسلوبی امورا مردم ها را نظر و نیاز شد بیدی دیگه عمال کنی. دیگه خدا در دربار حق است تمام مؤمنین مؤمنات را قبول کنه انشاءالله. حاجی در سه شاو که مطلب این نظر نیاز شده مطلب انجمن از طرف خود کرده یا نه دیگه امام بارگاه وری مردم آوردن نظر؟ دیگر مؤمنین گرفته میره در اینجا و فقط دیگه منیجمنت شرمونی بچای هیئت است الحمدلله، بچای خودی انجمن است دیگه، خدمتگارا ماشاءالله کلویا خدمت من اینجا دیگه مؤمنین میره. خب حاجی مطلب سالای گذشته مطلب مؤمنین زیاد میماده یا این سال زیاد است؟ والله این سال هم زیاد است، پار سال هم زیاد بود ماشاءالله. دیگه سال در سال ماشاءالله زیاد شده رهیه. خدا در توفیقات تمام اضافه کنه الحمدلله. دیگه خوب رش است. خب حاجی در آخر چی پیغام میدید؟ پیغام ما میدم دیگه که مؤمنین شرکت کنه دیگه، خدا در دربار حق خو قبول کنه تمام اعمالا را دیگه، بجایی که بچه در این سنوسم در دیم مورن در چیز مورن دیگه. زندگی بسیار مختصر است دیگه، انسان باید کوشش کنه مسافر آخرت را یک کم خرچه مرچه برایش جمع کنه. نمی خرچه آخرت دیگه، خرچه آخرت میه. بله انسان هر چقدر که زندگی کنه آخریشی کل نفس ذائقه الموت دیگه. زمو بهتره که خرچه آخرت را جمع کنه. بل بسیار زیاد تشکر حاجی. یک جهان خدا شما نگاه کنه. شما در مناسبت شما این شرکت بینین ما این کوریج بینین. یک خدا شما را توفیق بده انشالله. خدا عمر شما دراز کنه دیگه، خدا ایمان شما انشالله اضافه کنه. یک جهان تشکر. خانه آباد حاجی تشکر. سعی گل آمده در چای خانه که اینجا حاجی صاحب از برای بریفینگ برای نظر بریف نکم زره. حاجی ایدر علی متر شما خبر هستین مؤمنین که نظر و نیاز خود در اینجا میره در امام بارگاه یعنی چای خانه از موست دیگر مو نمیش تامنی باز بچای انجمن بچای هیئت نوجوانا ماشاءالله باز در اینجا مو پیکینگ منی پیک کده باز برای نمازیا یک دانه در خوب ترتیب در خوب منظم طریقه باز نمازیا رو میدی. خو ماشاءالله حاجی مطلب چای مای مطلب همیشه میدین دیگه؟ چای مای او متر خبر هستیم در پیشنهاد چیزا ما گفتم از اولی رمضان تا آخری شاوره که اون شاو چند راته که ما دیده مشنه تمام شاوره چای افطاری واسطه و جاری و ساریه او علاوه زیه. خو ماشاءالله بسیار زیاد تشکر حاجی. یک جان تشکر شما. دوستای گل محمدوم پیش مامی امام بارگاه هزاران نصرآباد از ناز برای اعمال شب قدر و اعمال شب قدر چقدر مطلب ضروریه، چقدر امپورتنت است من زندگی انسان. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و هو خیر الناصر و معین. شب قدر و قدر ارزش داره و قدر شب با اهمیت است و قدر شب با فضیلت است که در این شب خدای متعال آیه داره در قرآن که می‌فرماید لیلة القدر خیر من الف شهر. شب قدر بهتر از 1000 ماه، بهتر از 1000 ماه. نه تنها که فقط ماه را حساب کنیم بلکه یعنی 1000 ماه عمر با عبادت، 1000 ماه عمر با بندگی. لذا در شب قدر هر که شب زنده داری کنه، هر که اعمال شب قدر انجام بده، یک شب راهی 80 چند ساله را موره. پس این شب بسیار شب با اهمیت است، شب بسیار با فضیلت است که باعث آرامش روح و روان انسان میشه و انسان را برایش سعادت میده و انسان را مبرد در عالم بالا که در این شب خدای متعال ملائک را نازل مونه که ملائک در زمین نازل میشه و قدر ملائک در زمین نازل میشه که در روایت است جایی برای فرشته ها نمیمونه، یعنی حتی جای برایش کمی مونه در زمین. لذا این شب بسیار شب با فضیلت. هر کس از این شب زنده داری کنه و اعمال این شب را به جای بیاره خیلی خلاصه برایش اجر و ثواب می‌نویسه. حاجی آقا در آخر چی پیغام میدی نوجوانان؟ در آخر دیگه پیغام خاص نداریم که عزیزایی که توفیق دارن
کوشش کنند که شب‌های قدر را شب قدر آنها شب بیدار بودن نیست، بلکه شب بیدار شدن است. در این شب‌ها خلاصه وقتی در سایه قرآن و در وقتی ائمه معصومین علیهم السلام در نامش میگره، از خدای متعال بخواهد که خدای متعال از خواب غفلت بیدار کنه، چون شب قدر شبی تنها بیدار شدن نیست، بیدار ماندن نیست، بلکه شب قدر شبی بیدار شدن است. شبیه که تمام مقدرات و سرنوشت یک ساله و برنامه یک ساله انسان ها تعیین میشه. لذا هر کس کوشش کنه که در این شب بی تفاوت نباشد تا خدای متعال به واسطه آقا صاحب الزمان برایشان یک سال پر از خوبی، یک سال پر از خوشی و یک سال پر از معنویت و یک سال پر از برکت برایش مقدر کنه و تعیین کنه. بسیار زیاد تشکر. سلامت باشید.